بسم الله الرحمن الرحیم. الوحدة الثامنه العمل. عمل یعنی شغل، کار. تو عربی برای شغل ما چند تا واژه داریم. یکیش همین عمله. عمل یعنی کار، یعنی شغل. یکیش خود شغله. شغل خودش عربیه. یکیش مهنته. مهنت با هی دو چشمی و ته گرد. یه ریزه تفاوتایی با هم دارن ولی تو مکالمه هیچ دقت به اینا نمیشه. لذا وقتی میگیم مهنت، عمل یا شغل، هر کدوم از اینا رو بگیم به معنی همون شغل و کاره. خب بریم برای درس. الحوار الاول انظر واستمع وعید. عثمان: اعمل طبیبا ماذا تعمل انت؟ میگه من کار پزشکی میکنم، یعنی پزشکم. ماذا تعمل انت؟ تو چی کار میکنی؟ علی: اعمل مهندسا. منم مهندسم، کار مهندسی میکنم یعنی مهندسم. این تعمل؟ کجا کار میکنی؟ اعمل فی شرکتن. کار میکنم توی یه شرکت. فی شرکتن. ببین شرکت و مؤنث نکره آورده. اگه گفته بود اعمل فی شرکت ترجمهش میشد من تو شرکت کار میکنم. اما وقتی میگه فی شرکتن یعنی توی شرکتی کار میکنم. و این تعمل انت؟ و تو کجا کار میکنی؟ اعمل فی المستشفى. کار میکنم تو مستشفی یعنی بیمارستان. مشفا هم یعنی بیمارستان. مستشفی، مشفا، بیمارستان. مستوصف یعنی درمونگاه. عیاده یعنی درمونگاه، کلینیک. مستشفی خب یعنی بیمارستان. خب علی: کم ساعتا تعمل فی الیوم؟ چند روز کار میکنی در روز؟ چند ساعت کار میکنی در روز؟ اعمل 8 ساعات فی الیوم. کار میکنم 8 ساعت در روز. و کم ساعتا تعمل انت؟ و چند ساعت کار میکنی تو؟ تو چند ساعت کار میکنی؟ اعمل 7 ساعات. کار میکنم 7 ساعت، یعنی 7 ساعت در روز کار میکنم. هل تحب عملک؟ آیا دوست داری کارت را؟ نعم احب عملی. بله دوست دارم کارم را. عثمان میگه و انا احب عملی ایضا. و منم دوست دارم کارم را. ایضا یعنی هم. ببین همین که میگیم و من هم دوست دارم کارم را، این همون ترجمه ایضانه. میتونیم هم بگیم من دوست دارم کارم را همچنین. این همچنین تو فارسی میگیم منم، همون منم فلان کار، یعنی من هم همچنین کار رو دوست دارم. خب حوار الثانی. الحوار الثانی بین الطلاب یعنی بین دانشجویانه. انظر واستمع وعید. نگاه کن، گوش کن، تکرار کن. الطالب الاول. دانشجوی اول: ماذا سنعمل بعد الدراسه؟ نشستن با هم دیگه حرف میزنن، میگن بعد درس چی کار کنیم؟ یعنی درسمون که تموم شد، بعد الدراسه یعنی بعد تحصیلات، بعد درس خوندن چی کار کنیم؟ طالب الثانی. دانشجوی دوم میگه انا ادرس الطب فی کلیت الطب. من درس طب میخونم، یعنی درس پزشکی میخونم. در کجا؟ فی کلیت الطب، در دانشکده پزشکی. خب چیکاره میشی؟ سأعمل طبیبا ان شاء الله. پزشک خواهم شد ان شاء الله. طالب الثالث: انا ادرس الصیدله فی کلیت الصیدله. من درس داروسازی میخونم در دانشکده داروسازی. چیکاره میشی؟ سأعمل صیدلی ان شاء الله. صیدلی خواهم شد، یعنی داروساز خواهم شد ان شاء الله. طالب الرابع. دانشجوی چهارم: انا ادرس التمریض فی کلیت التمریض. تمریض. من درس پرستاری میخونم. کجا؟ تو دانشکده پرستاری. چیکاره میشی؟ سأعمل ممرضا ان شاء الله. من پرستار خواهم شد ان شاء الله. الطالب الخامس. دانشجوی پنجم: انا ادرس الهندسه فی کلیت الهندسه. من درس مهندسی میخونم تو دانشکده مهندسی. خب چیکاره میشی؟ سأعمل مهندسا ان شاء الله. مهندس خواهم شد ان شاء الله. دانشجوی ششم: الطالب السادس: انا ادرس الطیران فی کلیت الطیران. سأعمل طیارا ان شاء الله. من درس خلبانی میخونم. کجا؟ در دانشکده خلبانی. چیکاره میشی؟ سأعمل طیارا. خلبان خواهم شد ان شاء الله. الطالب الاول. حالا همون طالب اول که پرسیده بود چیکاره بشیم و خودش جواب نداده بود برمیگرده جواب میده. میگه خب انا ادرس التربیه فی کلیت التربیه. منم درس تربیت میخونم، یعنی تربیت معلم میخونم در دانشکده تربیت معلم. چیکاره میشی؟ سأعمل مدرسا. انشالله معلم خواهم شد. و آخرین حوار وحده هشتم که
آخرین وحده ما هم از این کتاب طالب اول و جزء اول. بین مریم و بین زینب. الحوار الثالث انظر و استمع و اعد. گفتگوی سوم، نگاه کن، گوش کن، تکرار کن. مریم: انا مدرستون ما مهنتک. ببین گفتیم عمل یعنی شغل، مهنت هم یعنی شغل. عمل رو رد کردیم، حالا رسیدیم به مهنت. انا مدرستون. مدرسه گفته، چرا؟ چون خانومه. اگه آقا بود میگه انا مدرس. ما مهنتک، مهنه تو چیه؟ شغل تو چیه؟ انا مدرستون ایضا، من هم مدرسم. فی ای مرحله تدرسین. تو کدوم مرحله، تو کدوم مقطع پای تدرسین یعنی درس میدهی. ببین اگه گفته بود تدرسین یعنی درس میخونی، توی خانوم، اما بردستش به باب چی؟ باب تفعیل. درس یدرسو. بعد به یه خانوم میخوای بگی، میگی تدرسینه. در کدوم پایه درس میدهی؟ تدرسین یعنی درس میدهی. ادرس فی المرحله الابتدائیه، درس میدم تو پایه ابتدایی. و فی ای مرحله تدرسین انتی، و تو در کدام پایه درس میدهی؟ ادرس فی المرحله المتوسطه، منم درس میدم تو مقطع متوسطه. هل لک اطفال، آیا بچه داری؟ هل یعنی آیا، لکه ترجمهش بخوایم بکنیم یعنی آیا برای تو. اطفال هم یعنی بچه ها. آیا برای تو بچه هست؟ ولی مفهومش یعنی چی؟ یعنی آیا تو داری. قبلا گفتیم حرف ل، حرف اند و حرف لدا برای داشتن استفاده میشن. خب حالا اینجا به جای اند و به جای لدا ل آورده. هل لک اطفال، ضمناً وقتی ل به ضمائر میرسه فتحه میگیره، به جز یه، یعنی اگه سر یه بیاد همون لی میگی. اما بقیه ضمیرها که میاد، مثلا میگیم لهو، لهما، لهم، لها، لهما، لهن، لک، لکما، لکم، لکه، لکما، لکن، لی و لنا. پس فقط سر یک که میاد و کسره برمیگرده، اما ضمیرهای دیگه همشون فتحه میگیره. اینجا هم همینجور. هل لکی اطفال، آیا بچه داری؟ نعم لی اطفال، بله من بچه دارم. کم طفلا لک، چند تا بچه داری؟ لی خمسة اطفال، من 5 تا بچه دارم. هل تحبین عملک، آیا دوست داری کارت را؟ نعم احب عملی، بله دوست دارم کارم را. و انا احب عملی ایضا، و من هم دوست دارم کارم را. تمام؟ تمام. خب شکرا و سلام.